سلام علیکم دوستین. نازنینم دیارین نورم خویش شد یه موضوع ده یو مو فکر مو شخص فکر ده هر جایند و اسمو پیشتین ده وزورد باید جواب دادم هرچند ده پروینمس ده موضوع را لپات جوابین داد مو نور الافینی مو پیش ده خو فکر لیوی ده سرانگت چیزت ماشان ده لافگه خود من فکرین هم ماشوش ده موضوع قطع یو موضوع آیا ده اوزم توجک یا نه ایده فکره ما فکره ایده سوال مرد از دست نومی چه نقل نکنم از نوم خود نقل کنم ایده آیا اوزم توجک یا اوزم توجک نیست ده موضوع قطعم سوندو پیدم ده نقل شد اما وین سوال مرد دادش یه ورو از مسکو نوشت ده رو مند مپوتس در ارتش شوروی روسیه در روسیسکی آرمی رو افیسر اسمیود ایدم سوال مپیشته تاتوزم چیز رو از توجیه نفهمم از روسی گپ دادم ات پومیری گپ دادم در روسیه تولد شد در روسیه غلط شد ما پیشتین ما خنوین ما دوستین ازم چیز ورو اسمای خویش شده تو خود فکر لیو از خود پوسر چیز نیم ورو تو خود پوسر در چیز سلیوه ات تو دلوید ات تو فکره اما ایده مو فکره ده از خود فکره اگه در سلیوه ازم توجیه نیست ات کتت جواب خب ده کتت جواب ممکنه ده مردم پیشتین چیز ارد سرانگم مستوجه نیست از ده جواب دست که لیو میده توجیک یه قوم میده قوم توجیک ادهید 9 میلیون زندگی کش توجیکستانند 9 میلیون ازبکستانند 16 میلیون افغانستانند 2 میلیون یور کامده لبده قزاقستانند و ایدز که تمام دنیا تخیر تعداد اسوبینین ایدز که قریبه تقریبه تا دیو سوب کنم ممکن لبده وید کامده وید بده ماشان کور نیست اما یه قوم یک دیده افغانستانند پشتون قوم سا ازورای قوم سا ازبک قوم سا توجیک مثل قوم یک دی قوم پالنده یستین گروه قومیین مثال از دیو گروه قومیینند یو فوجینی گروه قومه یا پومیره گروه قومه دادین شکوشمه وخانه خورنونه روشونه یعنی دیوین چوش دیو زوین قدین دیو چوش تقسیم دیو تلیوین گروه قومی پومیره خب یه قومن چیز نشون وند اده یه قوم فانش سود یا دویمین روسیت دلود ناسیونال نست اده شد ده تعریف ناسیونال نست قوم دلیوین یا اتنیک دلیوین یا اتنیسیتی اده اگدنشش ده فرق چیز است یک قوم و قوم پاله بس پاله لاکم ده فرق چیز است اگر نه آدم هم فقط هم هومو سپیانس ماش خون فقط روشت ماش ستخون فقط سفید ماش دل فقط جیبت ماش مغز فقط شین فقط ماشان یه چیز از یک دیگر فرق نیست فقط میبود اما چیزی ده
یه قوم از یک قوم فرق زکشت یو چیز قوم مردین گسگه اپردلینه یا تعریفی دک چوجه ده قوم نالا یه گروهی از مردم ده ویوند ویو تاریخ ویو جغرافیا ویو فرهنگ ویو الا وقتی ویو دینت ویو مذهب یوت وید از ویگه قومند فرق زوید یکی دنده ده ات قوم از دیگه قوم تسود جدا خب شدم سوال جواب ده چی زردموز توجیک نیست دنجا ده مند موزف توجیک نیست مند متاریخ توجیکن قطعی وقت نیست مند مجغرافیا ایده زباره انگلیس تا و روسیه دین خو دواتن باش کنین مجغرافیا مثل تا 1895 توجیک قطعی وقت نیست مسورت غام مسخت غام توجیکن قطعی وقت نیست بعد فنوتیپ پیت وقت نیست بعد مذهب وقت نیست پس یک دو چیز مونده قطعی وقت جغرافیان ده زندگی کنن ای جغرافیا ایده ونم افغانستان سا یه من دوست توجیک قطع زندگی کنم اما یه من ده جغرافیان ده از زندگی سکن یه من پشتون میسیست یه من ازبک میسیست یه من ازورا میسیست پس آیا از ده جغرافیان ده زندگی سکنم چی دویم از دیوموز از دیوندوموز معلومه ده ای چی دویم اتموز نیست ازم ما مقاوم دونجا حسابم شده موزو تاریخ جغرافیا فرهنگ مذهب توجه کن قطع نیست این وقت نیست یکی زیدن دید خوبت مردفیست ده وزن توجیک نیست آسانت اما ادورو مرد نقلی چوده یکی بس ماش برادر لف جده رو ماش پومیرینم اقوان توجیکتا خب ماش اقوان توجیک سفید میگه ده توجیکینیم پس چای دادیم پس چای تماشا نرسید ایده انسیکلوپیدیا زید در گوگل زید ارجوسا زید توجیک تشکرید توجیک چی دیم مردم لیفت ایده مردم لیفت ده ماش دی توجیک زفامان ایده دیوزیو یه باش از فورس زیو با ایلاف لاجه این قده اما تم اگه سید خوبات نوشید ده پومیره تمردا کشته پومیرین این چای دیوزیو چای کادن داد زندگی که این سرانگاش مردم این داد چیدم دولتین داد زندگی کنی خب یه فرادن دوی مومر لوف جده ارو ماشم توجیک ارو مومر لوده ده مومر لود یستین پرسگونین یست دغا یست ترک ماشم خوفنونه دغا این است پشتون لود ارتن پشتو گابسا وی لود دغا ارچای ازبکی گابسا وی لود ترک ارچای فارسی گابسا وی لود پرسگون میدی دوستان توجیک پیداست نیست ماشم لود ماشم خوفنونه مومه مردست لود و دیگه یه مثل مومینه نگدری بفچه خب ارتا ماش برودر دعوا کنین ده پس اقوان توجیک هم ماش گاب نه ماشنده چقدر
لبس قاب ماشان إيش قتنست توجي كتو أما تو چیزر پسیدم توجي كزيف دي فورس زفتو نفهمه مثالی بستمر مثال فرم دولت خدا نصر عالم آدم دانشمند آدم اما وقتی داریوش محمدی قد گپ زد خب داریوش محمدی سری دیده اوزم توجیک اما یوی توجیک زیف گپ صداد اوزم عراق جیبت عراقم جیبت ایدیم سران توجیک ایدیم توجیک زیف تنفهمد یم سران توجیکم مورو دولت خدا نظر ایدیم توجیک زیف نفهمد من باوری ده اگه یوی روسه نقلسه چوجد یعنی ده به درجه عالی گپ توجد اگر خوجنانی نقلسه چوجد ویمس گنده نقل نچوجد دونجا تو به خوجنانی گپ داد مسوینج اما توجیکی گپ صدازم عراق جیبت عراقم جیبت و ایک آدم ده به طرف انصفاتی که یورن یا چاک بی گپ نفهمد هم تا چیز لیفت و اوزم مس نفهمد ایکو زیگ میسیده خوجنانم سا اوزم ایک به خوجر آدم بی گپ نفهمد هم تا چیز لیفت پس لیت سران دعوا کشیده ارو اوزم اقوینه مست توجیک تا دادی نیست نه فرو تو نیست توجیک و تو خلوه توجیک دادین توجیک داد خوزف فهمین خوزف دنوشین خوزف دی گاب دادین اما ماشن ماش چیدن تماش زفت چیدم زفت تماش قدی گاب دادین چیدم زفت تماش او چیدن نقل کنم اویو فورسه اویو پشتو ازبکه نه هر چی دویم ماشت خوزفت نقل کنه برتنگن تیگوی کودا کم گنان ورد درگیلیک برتنگ زفت لوفت درگوک روشونن در روشون زفت لوفت خوشنونن وزفته شکوشمن وزفته و خونن وزفته یزگلومن وزفته ارچنت وینان بس شاتس بتسرمید لفت اپوتس شاتسوا نلفت بسرم برو اوبیور ترشی حدد هی اوزون نستوجد یه ده باز شلوین درو خب تونتو شناسنامت توجیک نوشتیم راست سمرقند بخورو ایده فکر بیفهمم ده اساس توجیکی شهرین سمرقند بخورو نصف ده نور قرشه بتسلوین توشکند پرو از تیمورلنگ 600 سال ده پرو ای توجیک شهر بود تیمورلنگ نسل کشیده شد فقط ده مردم زید بود ایدن ده نت مغول مردم فرق ازبک مغولات است ترک بس باید فهمش سید خب شچ نوری که سمرقندن دیگه بخوروین دیگه نخشبه یا نصفی در نور قرشه وینم سراسیاب فقط دی شناسنامه ازبک نوشتن بس دادین ازبکو استین داد ازبک دیونجا داد خوچیدن ازبکی گپ ندادین داد خوچیدن فورسی گپ دادین بس دادین توجیک دادین فورس دیوز فورسه دیو قوم توجیک اما موند متعود چای پیشست ده اراتون دیگه من تو شناسنامه چیز نوشم نه پیشستیم به ای چای ورنالی چیز دور نوشم نوشتین رو بویدیم به دوست یویم تی چیز فهمد یه خصورت بیندیم تی بین قرار رو دیگه کم صورت یوده اما دیگه یو نفهمد ده امتین چیز نوشتیم اگه تفهم چتیم واد ایدیف خونیومینین خطا نوشتو نلاب چوجد دونجا ده ماشند مجزفند محمد حسن لیوان ماسان مردم نوشتن ماسان نوشتن دونجا دیو یکویت خوبته به تلفظ چوش لیوده تونیوم چای لیوده مونیوم ماسان امیر شو لیوده امیر شو
öyle dönüm çizdi Mirşo yeni ve şuraya buydu mi dost. Deske hato yeni labjo yeni sat labjo yeni din dadfat ede mardum deve sarok maçu. Hamu zebo yeni mardum boşuyor sat. Mardum darav fam sat. Mardum dev gapinte etroz darav çisut. Mardum darav lüvde darav. Ne? Arçiz mutsane bir uzun diskenist. Uzun diskenist. Montika sev. Mundi. İki kavmiyat. Sarang خدليلين إما يم مقاوميات إما مجات موندي كزف مجات موند إذا ما مقاوميات يم مزف يم مردم أساساً تا أنجليشان ماش چیزر أنجليشان لفهم روس چیزر روس لفهم أغني ورثين بيفدين جيبت تر أوروبا ورث زندگی کنین همو بيفزف جات أرو لفهم يم أنجليشان مزف أنجليسي يم روس مزف روسي يم أوزبك أگر أوزبك عند استوجك چیز فرق بوميرن و فناتيب و بيتزاس ورثن فرق أما أوزبك استوجك عن چیز فرق نديف بيتزا فرق چیز عندي وزيك دير فرق نس أما چیزر يم توجك سوچتي أوزبك سوچ خوزف جات خوزف جات سيك دير فرق سامي تما سامي تر فرنسا تر أوروبا فرانسا تا أنجليا بالي بسبالي زندگی کنین بالي بسبالي إلاف دولتين قدي ورد استيرت إلاف قدي ورد استقوفت إلاف قدي بالي نرد تزمت أما داد ليفين ده روما دين فرانسوز ما دين إنجليز ما دين فرنسا ما دين إنجليز چيزر بيفزف جاد يدي جهات ده الديفن ديف سيف الديفن ديف خلقيات الديفن ديف مردم نور خوزف جات كور كنين خوزف تنفشين إده مو موظف ما بيست يزف بيدو يخلق بنستو التمدن بنستو أرجون دي يزف دي بيد يمنتا يخلق بيست التمدن دا بيست مردم دونجات خوزفت قابتا دين خوزفت نقل كنين خوزفت نوشين ده مردمان بيف زف ما بيست بيف زف باید زنده وید خب من دمو ورودا ده سوالر ده جوابی که بوده اوزو میده دیو گپینجات توجیک نیست اون پیچی کور نیست ارچای توجیک خلیو ارچای روس خلیو ازبک خلیو دید ارچین به حق دید ارچین به حق هرچند به حق ده ار قوم خود قریب ده برد صفامد طالب فردی چه نوری چه بزرگ ده چایش در قوم نویرد اما باید ده دیو اساس گابین ده دی قوم دینسا باید دیو فهمد یکم باید که طالب قوم خود سری باید بزوی فهمد باید خودشیدن اقوام زفته یا نقل کشید باید اقوام زفته ودودت نانی وقت نقل شوشن فيه اما اگه ده اسم روسه ده از روسی گپ دادم راست ده عشان روسی فهمد روسی نقل کشید اما خودشیدن ده
روسیه مقدر نقل نشور دید اگه یکت خلقیت یکت قومیت دین ارزش تنوجات زبان ارزش تنوجات نور در روسیه تاتار سالهای سال از عصر 15 یعنی در روز خط یک جو داد پس باید دیده روسین شرویتت باشگیر چواش دادی فقط روسین قدیم داد ارالش ستین زندگی کنی روش سین قده مو چیزر داد روس خونه لیوی دینجا خو قومیت جاد خو مدنیت جاد خو زیو جاد خب قلوق تمرد سلامت بید من دی ورود دی سوالت شد آن سوالات که جواب بده ما فکر شخصه پیچه من کور نیست هرچه وردیده خوشته هر چیز خود سلیف تر هر قوم خود سلیف ماش نور دنیای آزادن زندگی کنم لافیده دادم بده رو ماشان آزاد وردیم ده فکری کنم خو فکر لیوم گپ نه خو فکر وردی دادم